سلام دوستان، دازور علی هستم خدمتتون. امیدوارم نکات ویژه‌ای در این پارت بسیار ویژه را دوباره رعایت کنید و نکات کلیدی که در پیش هست را بگیرید و تو زندگیتون کاربردش رو احساس کنید. دوستان عزیزم، یه مبحثی پیش اومد که لازم دونستم حتما با شما در اشتراک بذارم. دوستان عزیز، ما چند روز پیش رفتیم برای ماهیگیری و در نزدیک رودخونه با کسی برخورد کردیم که به صورت تصادفی حدوداً یه 2 قاشق چایخوری طلای ذرات طلا توی یک دستمال پارچه‌ای داشت که به ما نشون داد. ما همین جا میخوایم بهتون عرض کنیم که نکته مهمی هستش و حتما بگیرید کجا میرید، حداقل مکانها را زیر نظر داشته باشید و بدونید با چه تکنیکی اونجا باید برخورد کنید تا به نتیجه برسید. همونطوری که میدونید در غرب وحشی هم آمریکا یه عده رفته بودن شکار گاومیش. بعد از برگشتن یکیشون منتظر تیم بود که به هم ملحق بشن، دیدی ذراتی درون آبه. پس بعضی موقع حس ششم قوی و دقت قوی هم خودش کاربرد داره. دوستان عزیز، رودخونه ها غالبا رودخونه هایی که سرازیر میشن از منطقه های کوهستانی رد میشن یا از محیط های صخره‌ای یا از مناطق کوهستانی در بالادست این چیزها رو میشورن، سنگ ریزای طلا یا سنگ ریزای که ذرات طلا درشون هست و به خود رودخونه منتقل میکنه. حالا دوستان عزیز، نکته‌ای که خیلی مهم هستش، شما دوستان عزیز وقتی به چنین رودخونه‌ای برخورد کردید چیکار باید کنید؟ خب بالاخره ایران خودمون پر است از رودخانه‌های بسیار بسیار بزرگ و خیلی با قولی چندین بعضش کیلومترها جریان دارن. حالا چه از دل مناطق صخره‌ای و کوهستانی رد بشن که عالیه، چیزن که با مثل کارو میرن در مناطق خوزستان، اینا دیگه یه سطحی از خودشون میبرن و در اونجا روی پیچ‌ها میشه به این ذرات دست پیدا کرد. الان ما با خودکار با ماژیک قرمز خود رودخونه رو کشیم، با ماژیک آبی یه توضیحات اینجا میدیم که دوستان دقت کنن، رودخونه میرن بدونن باید کجاهاش با دقت وارد کار بشن. دوستان، یکی از نقاطی که شما باید در نظر بگیرید سنگینی هست، بهترین جایی که فلز طلا تهنشین بشه، چون ذرات طلا خیلی دوست دارن در جایی که واکنش آب ضعیف هستش تهنشین بشن. جایی که واکنش آب کمه، سرعت برخورد آب کمه، روی پیچ ها و جایی که شاید یه سنگی چیزی مثلا بستر باشه، وقتی آب به پشتش میخوره و برمیگرده، اینجا رو باید با دقت هم میتونید دازینگ بزنید، هم میتونید پس از دازینگ زدن با خدمت دوستان عزیزم با همین ظروف تلاشویی تلاشون رو جدا کنید. پس این شد 2 مورد. مورد بعدی جاهایی هستش که آب به صورت دورانی چرخ میخوره. وقتی آب به صورت دورانی چرخ میخوره، اطراف اینجا بالاخره ذراتی هستن که تهنشین بشه، ولی خیلی دقت کنید و خیلی از نکات ایمنی ها در کنار رودخونه ها رعایت کنید. بعضی مواقع هم پس شد یکی سر پیچ پشت سنگ هایی که در بستر هستن، جایی که یه حالت فنری آب یا چرخشی دور خودش آب میچرخه و در بعضی مواقع هم خدمت عرض اگر از 2 طرف آب بیاد، از این طرف آب جاری بشه، از این طرف هم آب جاری بشه، جایی که آبا به هم میخورن در 2 طرفشون
این چیزا رو باید جستجو کنی و ذرات حالا شما با دازینگ زدی و یه محدوده‌ای به شما نشون داد، مثل یه رگه طلا، حالا ادامه دار بود قفلش، شما میفهمید که ذراته و میتونید راحت اینا رو با توجه به ابزارالاتی که در دست دارید دوستان، بالاخره بیلچه‌ای کوچیک، ظروف تلاشور قوسی کوچیک، هر ظرفی میتونید کار برده، یعنی ظرفی باشه تقریبا مهدب باشه. به این طریق شما میتونید شنایی که در اطراف چیزن از اینا استفاده کنید. جای دیگه ای که احتمالش هست دازینگ هم به شما کمک کنه و طلاها رو به شما نشون بده، شما چند سوت طلا، چند گرم طلا جمع کنید یا بیشتر، دلیل بر این هستش که جابجایی بستر رودخانه. حالا رودخانه قبلا اینجا مثلا جاری بوده، حالا اومده اینجا، بعد مثلا میاد اینجا. جاهایی که قبلا هم بستر رودخونه بوده میشه راحت این جایی قبلی هم مورد کاوش قرار داد و این خاکایی که حالا آبم روشون رد نمیشه هیچ اشکالی نداره، ولی جزء بستر قدیمی رودخونه و سر پیچ ها هم بخصوص سر پیچ، یعنی شما پیچ ها را همیشه در نظر بگیرید، بیشتر روی پیچ ها مانور بدید، جاهای پیچ دار، حالا چه رودخونه تو آذربایجان شرقی باشه، چه تو زاهدان باشه، کارون باشه، زاینده رود باشه، رود خرسان لردگان باشه، حالا هر جا، سفید رود شمال باشه، هر جایی که مشهد باشه، چارگوشه ایران و جهان، شما این تکنیک ها رو باید مد نظر قرار بدید و بستر رودخانه های قدیمی، جایی که پیچ خورده و پیچ داره، خدمت شما هستم، و این 4 موردی که بهتون گفتم، جایی که آبها به هم برخورد میکنن، روی پیچ های بسیار ملایم و سنگ های بزرگی در بستر وجود داره و جایی که آب به صورت چرخشی میچرخه، اونجاها خیلی آورده طلا از بالا دست زیاد هستش و میتونید راحت اونجا گرم ها چندین سوت، حالا میشه که به گرم هم بیشتر میخوره، ادامه دار باشه، راحت طلا شکار کنید و به زخم زندگی بزنید. اشکال مختلفی دارن رودخونه ها. رودخونه میبینی مثلا یه رودخونه هست کلا ادامه داره و طی ادامهش مثلا میاد و یه پیچ میخوره، ببین میاد و یه پیچ میخوره، همین یه پیچ اینجا برای شما کافیه. اینجا دیگه شما باید یعنی بالا دست اگه چک میکنین ولی زوم کنین روی پیچ ها، بخصوص سمت مایل که کمر برداشت و کمر پیچ حساب میشه اینجا هستش که شما راحت میتونید به روش تلاشوری و با روش های مختلف بزنید. ما اون روز به صورت تصادفی رفته ماهیگیری، دیدیم این بنده خدا دوستمون اومده بود و یه مقداری گفتن در چند قاشق چایخوری طلا، ذرات طلا بود و خوشبختانه یه چیزی هم که اینجا میشه نتیجه گرفت، اگر رودخانه نزدیک به مناطق صخره‌ای جاری بشه، شما بدونید که معدن طلا در بالا دست رودخانه هستش و حتما یک معدن طلایی باید اگر در محل که تو صخره‌های چیز جاری میشه اونجا بتونید به چیز کنید. و حین دستگاه دازینگ زدنم چون ذرات پراکنده هستن، حالا شاید شما مثلا با یک چرخش ناگهانی آنتنا پیش خودت فکر کنی چه خبری اینجا، نه خبری نیست، توی مسیر ناموزون و ناهماهنگی طلاها پخشن و دستگاه روی این ناهماهنگی داره به شما لوکیشن میده و شما هیچ هم نگران نباشید، شما از اول شروع کنید یواش یواش تا اون ذرات اولیه که به دست آوردید، بعد کارا ادامه. عزیزان کانال، دوستداران و همراهان کانالمون، عزیزان ببینید در باستان اینطور نبوده که حالا بیان یه معدن طلا با حجم بالایی یا کشف کنن و بیان ابزار زیورآلات یا هر چیزی بخوان بسازن، نه، بیش از
90% شاید با همین تنشین‌های رودخونه طلا را کشف می‌کردن و کاربردهایی که داشت، حالا تو زیورآلات در هر چیزی تا جای سلطنتی سر برسه که اینا استفاده می‌کردن. حالا بعضی جا هم بود که به کلوخه طلا به جای برمی‌خورن، ولی اون کمتر بود سطحش. دوستان عزیز، در روم و باستان و یونان بهترین روشی که می اومدن برای جذب ذرات از پوست گوسفند استفاده میکردن. پوست گوسفند رو در منطقه پیچ ها، یعنی جایی که دیگه خطرش کمتره، نه اینکه شما برید وسط موج و وسط عمق، نه، جایی که یعنی لبه رودخونه است در حاشیه امنه. در روم و یونان باستان میمدن پوست گوسفند پهن میکردن و این ذرات طلا بهشون میچسبیده. خب اینا رو دقت کنید دوستان. حالا اگر شما بخواید مثلا ما با یه دید بصری بخوایم نگاه کنیم، خب شاید یه پیچ خیلی کوچیک ما ببینیم و کلاه سرمون بره گول بخوریم. بهتر است که از گوگل ارث یا گوگل مپ استفاده کنید که گوگل ارث اینجا بهتر جواب میده و با توجه به رنگ بندی که روی حاشیه لبای رودخونه داره میفهمید کجا عمقش زیاده و کجا عمقش کمه. هرچی کم رنگ تر باشه یعنی عمقش کمه، هرچی تیره تر باشه یعنی عمقش زیاده. و شما میتونید پیچ‌های رودخونه رو تاریخ گوگل ارث رو بروز کنید که بهترین نتیجه رو بگیرید و آمار بهتری از خود لوکیشن کلی رودخانه و پیچاش به شما دوستان عزیز بده. پس دوستان، ما منظور کلی ما لبه ها پیچ هایی هستش که خیلی قوس دارن، نه اینکه یه پیچ تیز. حالا اون پیچ تیز هم شاید یه پیچ تیز مثلا 8 یا وای شکل داشته باشیم، نه، ولی پیچ هایی که ملایم هستن در این محدوده از اینجا تا اینجا. مثلا این رسوبات طلا که از سنگ‌های بالادست شسته می‌شدن اینجا راحت قابل ردگیری با دستگاه دازینگ هستن و میتونید اونجا هم با ابزارالات خاص تلاشی اینا را کشف کنید. دوستان من، فقط یکم حوصله و دقت میخواد و ریزبین باشید و بدونید در کجای رودخونه قرار گرفتید، نه اینکه برید در بیشترین سرعت رودخونه جایی که آب خیلی جاری از اونجا که هر چی باشه به پایین دست میاد. شما باید دنبال جایی باشید که ملایم هستش. اینجا که آب جاری میشه اینجا دیگه ملایمه، روی این پیش دیگه اینجا شما میتونید به هدفتون برسید. که ما چند روز پیش اصلا به صورت اتفاقی دیدیم این دوستمون چندین گرم طلای رودخونه‌ای جمع کرده، باعث حقیقت تحیر بندم شد. الان همه حرفه‌ای که ما دیگه حرفه‌ای هم هستیم ولی ما هم تجربه کردیم و لذت بردیم. الان هم 100% به اون رودخونه مراجعه میکنیم که دوستان از نزدیک اون رودخونه رو ببینن که ما با چه تکنیکی و با چه روشی میتونیم ذرات طلا رو به دوستان ارائه بدیم، کشف کنیم و در اختیار دوستان و در دید عموم بذاریم. دوستان عزیز، کلا لوکیشن کلی رودخونه رو که در نظر بگیرید فقط و فقط همین پیچ ها مهمه. سنگ هایی که در بسته، سنگ های بزرگی که آب بهشون برخورد میکنه پشتشون و بر میگرده و جایی که آبم خوب میچرخه و بهترین جاها که دیگه به قولی رتبه 1 که به خودش اختصاص میده پیچ ها هستن. یعنی فقط روی پیچ ها هست که شما بهترین آورده رو دارین. در پیچ ها هستش که بیشترین حجم این فلز گرانبها که از بالا دست و صخره ها شسته میشه خدمتتون عرض کنم گیرتون میاد. همچنین جاهایی هستش که گفتم بازم میبینی از دو سمت آب جاری میشه، یه مقدار آب از اینجا میاد یه مقدار آب از اینجا میاد. محلی که به محل تلاقیشون این محدوده میشه. یه بخشی اینور، یعنی در اینور شما باید در نظر بگیرید، یه مقدارم اینور. اینجا هم که بعد دیگه آب به چیز خودش ادامه میده، به مسیر خودش. اینجا که آبا به هم برخورد میکنن هم شما باید اینجاها هم دقت کنید و به یک ثروت بسیار
خوبی دست پیدا کنید که هدیه است از طرف کیهان هستی به دوستان در ادامه با ما باشید عزیزان من. همراهان گلم، مطالبی که اینجا خدمت عرض کردم، یکی این ظرف طلاشور هستش که به تابع طلاشور معروف هستش که باید، چون طلا فلز سنگینی هستش و در پایین دست ته‌نشین میشه، ظرف باید حالت محدق باشه، کفش هم یه ذره یعنی رو به پایین تمایل داشته باشه که ذرات طلا اینجاها ته‌نشین میشن. اینجا طلا ته‌نشین میشه دوستان عزیزم. یه موضوع بعدی هم مثلا رودخانه‌ای هستن که از کوههای زاگرس کلن، قشقهای زاگرس هستش میگیرن. رودخانه‌هایی که در خدمت شما عرض کنم تبریز، آذربایجان غربی، شرقی کردستان، همه جای ایران، خدمت این نیکشهر و سرباز استان سیستان، ترقوه مشهد، خدمت شما خیلی از روستا، سیاه‌رود کرمان، اینا چیزایی که ما اشاره میکنیم رودخانه زاینده رود. ولی خواهشاً این که نرید وسط خود آب، با چند نفر همراه باشید، تنهایی نرید، همیشه در حاشیه امن رودخانه، در حاشیه‌های امن. و موضوعی هم که اگه همینطوری تو ذهن خیلی از دوستان خاطر میگن پشم زرین همین پشمی بوده که رومیای باستان و خدمتش مثلا یونان باستان در منطقه اینجا پن میکردن و این پشم ها بعد از جمع آوری مثلا میدیدی که چقدر طلا بهشون چسبیده، بهشون گفتن پشم زرین، یه اصطلاحی بوده. دوستان عزیز، وارد یه مبحث دیگه میشیم که چطوری دازینگ بزنیم. دازینگ یا باید نزدیک خود پیچ نزنی، چون اینجا دیگه محیط پر آلوده است و خطای محاسباتی میده، دازو گیج میشه. شما از بالا که بزنید رو به پایین، از بالا رو به پایین که دازینگ بزنید، فاصلتون از پیچ ها رعایت باشه، دقیقاً بیشترین حجم آورده انباشتی که اونجا هستش خدمت شما عرض کنم اونجا رو به شما آمار میده. پس فاصله دازینگ یا رعایت به فاصله آنتن زنی با پیچ ها خیلی مهم هستش. دقیق وارد پیچ نشید و از یک حداقل 100 متری 200 متری دیگه کمش در 50 متری مونده به پیچ. حالا 100 متری بهتره رو میگیم، 50 متری شما اینجا دیگه میزنید و متوجه میشید که چطوری اینا رو باید برداشتین و بسیار با حوصله و تکنیک های خاص دازینگ جلو میایین و گام به گام کل این مراحل طی میکنید. ما همچنین میریم همین رودخانه‌ای که بهتون قول داده بودن که اون روز چیز عجیبی برخورد کردیم و اون حجمی از طلا رو اونجا پیشی کرد دوستان دیدیم، حتما اونجا یه سر میزنیم و ادامه پارت تا به صورت عملی اونجا خدمتتون عرض میکنیم. اینجا هدف این بود که شما آشنا بشید با سیستم و اشل کاری که بدونید ما در اونجا باید چیکار کنیم و آموزش های علمیمون رو اونجا خدمتتون ارائه خواهیم داد. دوستان عزیزم با ما باشید. عزیزان کانال، حالا بس پیش میاد روش دازینگ زدن. ببین ما اینجا بخوایم دازینگ بزنیم از 3 جهت به ما راه میده، یکی از بالا، یکی از پایین و یکی از روبرو. خب ما اینجا رو دیگه تحت پوشش داریم و برنامه‌اش انجام میدیم، تا اونورم میزنیم، ولی چون حالا اینجا رطوبت باید از این مسیر رد بشیم بیایم اینجا که اینجا رو بشه اوکی کرد. پس دازینگ بیشترین حجمیه که هستش به شما نشون میده، خیلی مهمه. بعدم یه چیز دیگه هم که اینجا خیلی کلیدی هستش، نزدیکترین پیچ هم که شما طلا پیدا کنید شما را به معدن طلا میرسونه. یعنی شما نزدیک به معدن هستید وقتی اینجا در اولین پیچ شما به رودخونه پیچ رودخونه چیزی ذرات طلا پیدا کنید. این کانال خصوصی دوستان کانالمون هستش که ما اطلاعات کامل رودخونه‌های کل ایران اینجا میذاریم. شماره تماسمون هستش، تنها خط ارتباطیمون. و دوستان عزیز، مطلبی هم که خیلی اینجا دوباره باید روش تاکید کنم، اشیاء باستانی هستش که از مسیر رودخونه ها میان. چه اشیاء گم شده ای که در بعضی از قسمت های رودخونه هستش و چه اشیاء باستان.
کلا فلزات باستان به خاطر سنگینی و اون ساختار سنگینشون همیشه بازم درون پیچ ها، در مطالعه پیچ ها یا پشت همین جاها گیر میافتن. این مطلب بسیار مهمی هستش که دوستان باید دقیق رعایت کنن تا به نتیجه دلخواهشون برسن. پس ما به اون رودخونه‌ای که گفتم سر میزنیم به زودی و اونجا بهتون نشون میدیم که چطوری هستش و با چه تکنیک های شما راحت میتونید چندین سود، چندین گرم، شاید بیشتر هستن، بتونید اونجا طلا چک کنید و لذتش رو ببرید. دوستان در کل رودخونه ها جاهای پرباری هستن، فقط باید دید مثبت داشته باشی، بلد باشی از لحاظ لوکیشن کجا وایسی و دازینگ زدنت هم خیلی باید رو حرفه‌ای گری باشه که بتونید از فاصله دور بزنید. هرچی فاصله شما از گفتم فاصله شما نکته کلیدی یا فاصله شما از روی پیچ ها یا پشت سنگ ها باید دورتر باشه. اگر اینجا بزنید خب دازه شروع میکنه به خیلی جانشون رو، ولی اگه از بالا بزنید دیگه همین یک منطقه رو نشون میده که شما با قدرت زیاد میتونید اینجا رو اوکی کنید و ظرفاتون هم که به تابع تلاشور معروفه اینا هم یکی تهیه کنید، ولی خواهشم به درون عمق زیاد آب نرید. حتما چند نفری به رودخونه اطراف رودخونه سفر کنید و هر پیچ تیزی هم دیدید نه اونجا نه، فقط گفتم پیچ های ملایم، چون فلز طلا یعنی مثل که خوشش میاد جایی که جریان آب کم هستش اونجا ته‌نشین بشه. دوستان در ادامه این ویدیو که انشالله در پیش هستش و در اون رودخونه که رگ طلا زیاد داره، رگه های طلا داره و ذرات طلا توش پیدا میشه که رگه ها از بالادست مناطق صخره‌ای میان، دقیق با دقت کامل و با جزئیات اونجا علمی خدمتتون عرض خواهیم کرد. مانا و پایدار باشید تا پارت آینده و ادامه همین پارت هم که در اون رودخونه که خدمتتون عرض کردم میریم که به شما نشون میدیم ذرات طلا رو چطوری اونجا جدا کنیم. مرسی از لطف شما، سپاس. مجدد درود دوستان عزیزم، خدمت دوستان عرض کنم واجب دونستیم از گوگل ارتس هم کمک بگیریم برای فهم بیشتر دوستان در مورد رودخانه ها که چه آورده های بسیار مهمی دارن. فقط اینجا بحث امروز ما روی طلا هاست که از رودخانه های پرپیچ و خم باید چیز بگیریم، مطالبی یاد بگیریم که چطوری در این رودخانه ها ما میتونیم به بهترین نحو اون فلز مورد نظر، طلای مورد نظرمون رو برداشت کنیم. صحبت رودخانه پرپیچ و خم که میشه مثلا میگن رودخانه آدلایت تو پرتغال هستش یا میگن رودخانه اژدها اسمش، که تو کشور خودمون دیگه رودخونه به وفور یافت میشه و دوستان در هر استانی باشن دیگه کم و بیش رودخانه های جاری زیاد داریم و پیچ های ملایم اینجا مبحثیه که شما باید در این پیچ های ملایم دوستان از خدمت عرض کنم جاهای حساس در نظر بگیرید و تجمع ذرات طلا هم در کمربندی امواج هستش. مثلا رودخانه لالی مسجد سلیمان فرض کن، اینا مثال، کل ایران منظورمون هستش. پیچای زیادی داره، رودخانه‌ای که از تبریز شروع میشه تا زاهدان، از مشهد تا اهواز. ببین ما کل ایران رو اینجا خلاصه بهتون گفت. دوستان پیچ‌های ملایم و طولانی که به صورت این پیچ یک دفعه تغییر جهت نمیده، خیلی با ملایمت این پیچ بوجه، این پیچ خیلی مورد نظر ماست و در چنین پیچ هایی است که شما بهترین نتیجه رو میگیرید. شاید باعث تعجب دوستان باشه
لبه های پیچ وقتی آروم میشه حالت قوس برمی داره و این قوس برداشتگی اونجا باعث میشه که فلز طلا، چون فلز سنگینی هست، اونجا راحت تهنشین بشه. گفتیم در رودخانه ها طلا، ذرات طلا در کمترین عمق و با کمترین انرژی آب که اونجا مواجه هستش تهنشین میشن. انرژی شدید باعث جابجایی ذرات میشه، ولی جایی که انرژی آب کم هستش اینا راحت اونجا به صورت رسوبی وای میستن. دوستان عزیز، خیلی نکات مهمی هستش و اصلا شاید دوستان اصلا این عظمت کارا باور نکنن، شوخی بردار نیست. رفتی جایی اصلا زندگی عوض میشه. بعضی از معادن هست که نزدیک به رودخانه‌ها شسته شدن اومدن اینقدر حجم طلا دارن که در ذهن نمی گنجه. حالا من اینکه میگن معدن طلا فلان جا دارن، اینا سالیان سال، هزاران سال طول کشیده این صخره ها، این کوه ها شسته شده و آورده شده. در طی هزاران سال ببینید چقدر طلا میشه در حاشیه و پیچ ملایم یک رودخانه و مناطق کم عمق اونجا به دست برد. بس مبحث بسیار بسیار مهمی هستش، فقط حواستون باشه دوستان جاهای عمیق به هیچ عنوان پا نذارید، تنهایی نرید، نکات ایمنی رو رعایت کنید و راحت اونجا با مثلا این فیلم های آمریکایی دهه های پیش راحت تو ایران خودمون نزدیک به محل زندگیتون رودخانه جاری هست، اونجا دنبال طلا بگردید و 100% هم موفق خواهید شد. به چه دلیل ما میگیم رودخانه هایی که پیچ ملایم دارن؟ چون سرعت آب وقتی زیاده و مسیر طولانی هست اینا رو نمیذاری یه جا وایسن، مثل در حال غلتیدن هستن و جابجا میشن. ولی یک پیچ ملایم به راحتی هرچه تمامتر اینا رو به حاشیه میرونه و اونجا راحت قابل بهره برداری هست. گفتم من باور نمیکردم این دوستمون اصلا لایه تیکه پارچه به من نشون داد، خیال کرد اینا پریتن، خیال کرد طلای با اصطلاح ابلهانن. وقتی من بهش گفتم اینا طلایی واقعیان، یعنی هم باعث تعجب دوستمون شد، هم من جدا لذت بردن که چه حجم طلای عظیمی اینجا هست در این حاشیه رودخانه و باعث تعجب شد که داریم برنامه‌ریزی میکنیم بریم اونجا شکار ذرات طلا و ارائه بدیم خدمت دوستان کانال. با ما باشید. همراهان عزیزم، ما اینجا با جابجا کردن موس به شما نشون میدیم که دچار اشتباه نشید. یه لحظه مثلا فکر کنید این حاشیه رودخانه مثلا بله پیچ هستش، نه، باید وقتی زوم میکنیم و برمیگردیم بعد میبینیم پیچ کجا هستش. دوستان اینا نکاتی هستش که دوستان عزیز باید دقت کنن، چون نمیشه با دید یه جایی ببینی که بله خیال کنی رودخونه اینجاش پیچه. نه، پیچ خودش معلومه، هم یه کمر داره هم یه شکم داره، یعنی پیچ رو باید اینطوری برآورد کنی که در اونجا دست به زدن دازینگ بزنی در 100 متری، بالا دستش، پایین دستش، شرقش، غربش، و شما بتونید محدوده را چیز کنید که بدونید کجاها این ذرات انباشته شده و مستقیم برید اونجا. حالا نه یه روز، 10 روز، 1 ماه، بالاخره کار پرسودی هستش، درآمد بسیار بالا. الان ما زوم کردیم دقیقاً کمر پیچ اینجا مشخصه. ببین الان اینو میگن پیچ رودخونه، ولی بعضی از قسمت ها که الان مثلا به دلیل آب این ور اون ور شده این پیچ حساب نمیشه. پیچ هم گفتم خدمتاً کمر پیچ مشخص، هم شکم پیچ که این پیچ واقعی رودخونه میگن و در این قسمت از رودخانه طلاها، ذرات طلا به راحتی تنشین میشن و دیگه به قول شما یا به قول مثال خودمون ایرانیا نابرد رنج گنج میسر نمی شود. دوستان عزیز اینجا رودخونه ها خیلی ثروت به همراه میارن. گاهگداری هم گفتم خدمتتون جنس هایی هستن از منطقه باستانی آب رد شده،
منطقه رو شسته، قبری دخمه چیزی رو باز کرده، میبینی ظروف طلا، ظروف نور، اینا هم در حاشیه های لبه ها. ببین دارن تاکید لبه ها، نه اینکه برید تو 10 متری، اصلا حداقل در نیم متری عمق رودخونه، نیم متر. اینجاست که دیگه شما باید جلوتر نرید، از همونجا شروع برداشت میکنید خود شنای رودخونه رو با این تابع مخصوص چیز ذرات طلا را میشورید و تر تمیز جداشون میکنید. پس دوستان عزیز، نمای کلی میگیرید از رودخانه و اقدام میکنید به راحتی هرچه تمامتر. دوستان عزیز در اینجا با ما باشید. دوستان عزیز، حتما از یک چوبم استفاده کنید، مثل چوب دستی، که بتونید عمق آب به دست بیارید، که در حالا اصطلاح علم قدیم بهشون میگفتن چوب نکار که عمق مشخص کردن. ولی شما وقتی از نقشه‌های گوگل ارت استفاده میکنید، رنگ خود حاشیه‌های رودخونه مناطق کم رنگ مشخص عمقش کمه و مناطق پر رنگ عمیق. اینا رو دقت کرده باشید. یه نکته کلیدی هم، بعضی از جاهای مثل دره هستن یا یک فرو رفتگی آبی هستن که حالا از زمانهای قبل سالیان از کوه حالت آبرفتی پیدا کرده و یه دره باز شده. بعضی موقع این رودخونه آب وارد این قسمت هم میشه، یعنی از بغلا میزنه بیرون. بعد این جاها هم برای پیدا کردن اشیاء گم شده، چون میرن به حاشیه، اینا هم جاهای خوبی هستن. دوستان اینا رو هم در نظر بگیرید. ما تمام نقشه ها رو هم در اختیار دوستان میذاریم که کجاها دقت کنید، کجا مثلا عمیق هستش، کجا پا نذارید. و دوستان خواهش میکنم تنهایی نرید و در اصلا صحبت از عمق نکنید. در حاشیه، در نیم متری، اینا نکات کلیدی هستش. بیشتر نرید جلو که اونجا بهترین آورده رو شما از رودخانه برداشت کنید عزیزان من. پس خیلی دقت کنید در رودخانه ها، حالا پیچ ها یا جاهایی که آب از خود رودخانه فاصله میگیره و یه مقدار حالا یا میره بغل مثلا شیب کوی یا توی فاصله زمین دشتی میره اونجا رو پر میکنه. اینجا هم جاهایی هستن که گفتم هم اشیاء گم شده جدید، باستان، ذرات طلا، اینجا هم پیدا میشه. ما نقشه رو دوباره در اختیار دوستان میذاریم که دوستان در جریان باشن برای نقشه خوانی رودخانه، که بدونن کجاها میتونن موفق بشن و کجاها میتونن ذرات پیدا کنن. دنیای باستانه، رودخانه که چندین هزار سال جاری هستش. اکثر تمدن‌های بشری هم در کنار رودخانه‌ها شکل می‌گرفته. دوستان عزیز اینا دقت کنید، وقتی تمدن در کنار رودخانه شکل می‌گیره، در کنار آب شکل می‌گیره، بیشترین مناطق کم عمق هم بیشترین چیزا دارن، همون اشیاء باستانی که آب جابجا کرده. کم مناطق بله اونجا هستن، بسیار اونجا را دقت کنید که راحت شاید بتونی، مثلا شاید یه ریتونی آب آورده باشه، یه ریتون چند میلیون دلاری، در این حد بگم. دوستان از اینجا خیلی دقت کنید، چه برای ذرات، چه برای اشیاء گم شده و چه برای اشیاء باستان. رودخانه مجموعه ملغمه ای از این سه تا چیز با خودش داره، ولی صحبت اصلی ما روی ذراتیه که در پیچ ها تهنشین میشه و به بهترین روش با علم دازی میزنید پیدا میکنه و با اون تابع تلاشور پیداشون میکنید. دوستان عزیز سپاس. عزیزانم، رو بحث نقشه خوانی گوگل ارث هم شما وقتی زوم میکنید و پیچای تون، پیچای کوچیک و مثلا پیچ نماها اینا رو میبینید، دقت به رنگ بندی هم بکنید. میبینید با رنگ بسیار کم رنگ نشان دهنده لبه‌های رودخانه هستش که کم عمق ترین جای رودخانه هستش. شما به اینجا مراجعه کنید. ولی رنگ‌های پررنگ جاهای عمیقه،
ببین شما با اینم سیستم آشنا بشید، سیستم نقشه خونی گوگل ارث، گوگل مپ، حالا هر کدوم. سلام دوستان، در ادامه که خدمتتون قول داده بودیم در کنار یک رودخانه وحشی ما ادامه پارت خدمتتون عرض کنیم که چطوری شما دوستان عزیز طلاهای لب رودخانه رو شکار کنید. مبحث بسیار مهمی هستش که امیدوارم مورد تایید دوستان عزیزان قرار بگیره. دوستان در پیرو صحبت هامون یه اجمال گویی کنم خدمت شما. یه عده از دوستان اومدن پیام گذاشتن که آقا ما متریال پیدا کردیم بهتر از آقای تماسبی. دوست عزیز من، شما پدر متریالن که پیدا کنی 30 سال تجربه اینجا خوابیده. ما حتی آنتنامون رو کالیبره میکنیم. شما دوست عزیز من میدونی کالیبره چیه؟ من آنتن پیدا کردم یا من برو پیدا کن، اصلا نوش جونت، برو اصلا بازار جهانی ها تسخیر کن. ولی کار به کار ما نداشت. فرمول ما تخصصیه، فرمول من مختص خودمه در سطح جهان. اینی که بخوای خودت با من مقایسه کنی این جز شرمساری چیزی درونش نیست. خودت چند پله میندازی پایین، آبرو ریزی در نیار، چون به بر میخوره و خیلی هم زشت بخوای از موفقیت کس دیگه به نفع خودت بهره مند بشی. آقا من متریال پیدا کردم، آقا من چی پیدا کردم از آقای تماسی بهتر. دوست من، شما هر چی پیدا کردی روش کاری من مختص خودمه. کسی دیگه 9 میلیارد آدم تو جهان نمیتونن یه نفر دیگه پیدا بشه که مثل من چنین فرمولایی یا بلد باشه و بتونه اینطوری دازینگا تو مشت بگیره. عزیز دلم، پس دوستان خواهش میکنم گول این کلاهبرداری ها رو نخورید، چه به اسم ما باشه چه غیر از اسم ما. دازور علی هستم، یه خط دارم 0933 0911 399. به غیر از این خط من هیچ خطی ندارم دوستان. تلگرامم رو همین خط، در خدمت دوستان هستم. دوستان عزیز، یه دو از دوستان میپرسن چرا ضعیف میزنه، چرا نمیدونم دازین فلان میکنه. دوست عزیز من، شما یا خطای محاسباتی خودته یا خطای متریالت مچ نیست. فلز برنج BCC داره، FCC داره. شما از نوع FCC من دارم ارائه میدم که این همه موفقیت داره. دوست عزیز من، اون آقایی هم که میاد برا من پیام میذاره تو کامنت ها من جنس پیدا کردم بیا از من بخر، من که نه نیازی دارم نمیخوام بفروشم. من یه کارآموزایی دارم در خدمتشون هستم، به هر نوع کمکش نخواستم میکنم. ولی خواستم بگم که به چنین شیادای کلاهبرداری خواهشاً گوش ندید. حالا هر کی هر چی میخواد تبلیغ کنه، هر گردی هم گردو نیست. دوست من، برو تا آخر عمرت فکر کن ببین کالیبره چیه. وقتی من میگم آنتن FCC یا کالیبره میکنم، تا ته خط باید بری که دستیافتنی نیست. عزیز من، متریال همه چی مثل همه، مگه میشه اعتماد کرد؟ هر تکنیکی اینجا دنیایی از تبهر و سالها 30 سال تجربه پشتش خوابیده. دوستان سرتون رو در نیارم عزیزان، بریم مستقیم واسه اجرای عملی در یک رودخانه وحشی. اینجا میان ماهیگیری میکنن، ولی خب ذرات طلا هست که من خدمت دوستان نحوه تشخیصش خدمتتون میدم. ما همینطور که میبینید دستگاه زدیم. الان متریال ها ما پایام در میارم، آنتنا رو در میارم و شروع به زدن نقطه میکنن که در چه سطحی شما باید مواجه باشید با فلز طلا. دوست عزیز من از الان از خوراک طلا استفاده میکنم و ذرات طلا رو هم بدام میندازم اینجا، چون گفتم من اینو مدیون یکی از دوستان هستم که به صورت تصادفی اومد و چیزایی به من نشون داد. 1% هم شاید یک فرد تشخیص داده بشه در چنین محیط کوهستانی با این رودخانه پرآبی که تهش به خلیج فارس میرسه بتونید طلا کشف کنید. دوستان عزیز با ما باشید در ادامه. دوستان عزیزم، همینطور که مشاهده میکنید گذر این رودخانه، ما از اینجا از خوراک طلا استفاده میکنیم. گذر این رودخانه از صخره های بسیار بسیار مهم زاگرس رد میشه و شستشوی میلیون ها ساله داره کل این صخره رو شسته. حالا ذرات طلا بالاخره تو شنای اطراف و ما باید دقیق نشون دوستان بدیم و دوستان بهره مند کامل بشن. عزیزان من با ما باشید که ببینیم ما در این فاصله که داریم میزنیم خوراکمون هم طلا است. میخوام ببینیم این ذرات طلا تا چه حدی که ما را چیز میکنه. دوستان عزیز اجازه بفرمایید. ببین دوستان، ما یه همین لب حدوداً چند متریمون
اینجا دیگه نشانی از ذرات به ما میده. ببین من حتی اگر ردم کنم، ببین حتی تو شنهای بستر رودخونه اینجا هم به ما میده، همین شنهای بستری که از آب اومدن بیرون. ولی خب ما الان میایم دقیقا لبه رو چیز میکنیم که دقیق بدونیم داریم چیکار. ببین دوست من یه ردی به ما داد، دوباره سرعت در نظر بگیرید دوستان، دوباره سرعت در نظر بگیرید دوستان. ببینید دوست من وقتی یک شی جنسی باشه، وقتی ذراتی باشه، 1 گرم باشه، 1 تن، شما ببینید دستگاه واکنشش چی هستش. در کسری از ثانیه به شما بیشترین حجم رو میده. من برم تو آب میگه آقا بیشترین حجم اینجا، چون سرعت آبمون این منطقه پیچه، این یک پیچه که ما الان در کمر پیچ قرار داریم، شکم پیچ اون بره. ببین دوست عزیز من الان ما دوباره ببین سرعتمون، خب من جا به جا میشم. جایی که به ما داده دوستان عزیزم، جایی که به ما داده، حتی درون همین شنهایی که اینجا ریخته، ببینید درون همین شنهایی که تو حاشیه است، ببین از اینجا ما داریم تا اینجا. الان ما میخوایم دوستان عزیز همینجا اقدام به بهره برداری کنیم، ببینیم ذراتی که در این حد به ما داده چیه. در رودخونه رو گفتم همینطوری طولی بزنید برید جلو. خیلی مکان بسیار مهمی هستش و آورده طلای بسیاری هم. ببین دوست عزیزم اینجا طلا پراکنده است. ببین سرعت، حالا بگو دلیلش چیه؟ من دلیلش فقط اینه که تو این محدوده ما باید یک مقدار شنشویی کنیم و به نتیجه برسیم. ببین انشالله اینجا چه خبر هستش و تقدیم دوستان کنیم. کنار رودخانه‌های پرآب وحشی، اینجا رودخونه بسیار بزرگی هستش، حتی اون ورش هم 5 برابر آب رد میشه. اینجا مسابقات قایق سواری چی میگن همین تو تنداب ها، آره رافتینگ اینجا برگزار میشه که بسیار هم تماشاگرای زیادی به این سم میکشونه، ولی حامل طلا هستش چنین رودخانه‌ای و باید بسیار تخصص داشته باشی دوست من تا بتونی ذره پیدا کنی، مجسمه پیدا کنی، معدن پیدا کنی، رگه آبم پیدا کنی. ببین تخصص فرده، بدنش ریلکس باشه، ذهنش آروم باشه، دستگاهش متریالش خوب باشه، بزن ببین چطوری در میاری. من ابزارالات بیارم اینجا که در همین نقطه دوستان ما شروع به دوستان عزیزم ما در این منطقه که دازینگمون عمل کرد با یک بیلچه و یک استنبلی که حرکت دورانی میکنیم، ما از اطراف شن برمیداریم، از اطراف محل رودخانه و اینجا کلن فقط با حرکت دورانی دوستان من. ببین این نکته خیلی مهمه، با حرکت دورانی شما این حرکت رو انجام میدید و ذرات طلا رو کشف میکنید. اصلا دوستان عزیز شاید قابل باور نباشه، ولی یه تیکه میبینی روی همین سنگی که الان با بیل من بخوام به شما نشون، آب ورش داشت بردش پایین متاسفانه، که الان دوباره باید دقت کنیم. فلز طلا چون سنگین هستش با حرکت دورانی دستتون، ببین دوستان با حرکت دورانی، ببین عزیز دل من، اینا میگن حرکت دورانی، متوجه هستی؟ سنگای بزرگم کلن سنگایی که بزرگ هستن آب میزنی یکی یکی تو خوده که آب درون چیز باشه، شستشو میدی پرت میکنی بیرون. متوجه؟ سنگای بزرگا پرت کن ولی شستشو بده قبلش درون آب که اگر چیزی هم بود بازم به خود آب برگرده. فقط حرکت دورانی دوستان یادتون نره، خواهشن. دوستان عزیز یه چیز اینجا پیدا شد، اگه دقت کنید اینجایی که من نوک بیلو میگیرم، ببین همینجا یک فلز زرد رنگی اینجا مشاهده شده، ولی الان دوباره ما با توجه به تجربهمون
و با توجه به اینکه این کار فقط عجله نمیخواد، باید فقط حرکت دورانی. سنگارم خدمت دوستانم گفتم، سنگارم که بزرگن تو چیز با آب خود همین استنبولی یا اون مایتابه تلاشورتون تکون میدید و ببین چیزای بزرگا رد میکنید. و بعضی موقع هم مثلا الان میبینی ذرات اینطوری هم فلزاتی هستن که احتمال الان ما میگیم فلز نمیدونیم. حتی ذرات طلا به جای اینطوری هم میچسبن به خاکای خود اطراف همین چیز، همین دوباره فقط حرکت دورانی یادتون دوستان نره عزیزان، و جدا کردن تکه های سنگ های بزرگ. الان باید ما دیگه اینجا دقت کنیم چون رو به چیز داریم پیش میریم دیگه، آخرای حتی سنگ های قیمتی هم شاید به دام شما در چنین مواقعی دوستان بیفته. متوجه هستین دوستان عزیزم؟ آب میریزید و سنگای بزرگ ها همین تو شستشو میدید، بعد پرت میکنید بیرون که چیزی بهشون نچسبه. بذار من دستکشامو در بیارم دوستان که بهتر بتونم کار انجام بدم. من دستکشام در بیاد راحت‌تر کار میکنم عزیزان. خب ویلچمونم اینجا میذاریم و خب دوستان عزیز یه ذره اینجا دقت کنید، ببینید یک ذره فلز اینجا که داره برق میزنه. ببین دوست عزیز من، برق زدن فلز اینجا که دارید میبینید دیگه، یعنی نوک انگشت من ببینید چه اگر زوم بتونیم بکنیم قشنگ مشاهدهش میکنیم. دقیق معلومه که اینجا یک قطعه طلای کوچیکی اینجا هستش. ببین دوستان عزیزم، همینا میبینی، ببین چقدر دقت میخواد و چند تیکه دیگه بالا پایین. ببین یعنی الان دارن برق میزنن. همونطوری که گفتم فلزات سنگین طلا در پایین دست در عمق، چون سنگینه در تنش الان اینجا جا نمیشه میاد پایین قرار میگیره. همینجا یک قطعه اینجا داریم تو نور بهش بر بخوره، یکی اینجا، یکی 4-5 تا تیکه کوچیک همین قسمت داریم. ببین دوست من کاملا دقت کنید، وضوح براقی چیز خیره کننده طلا را میبینید که چه برقی میزنه. اینا طلای 24 عیار هستش دوستان من، اینا را در جریان باشه. حالا ما سعی میکنیم اینا را به یه طریقی جدا کنیم که چیز نشیم. من میخوام این یه قطعه اگه شد از اینجا بردارم دوستان، ببینم توان دارم یا ندارم. دوستان ذرات طلان و خیلی خیلی ریز. حالا ما دوباره شستشومون آغاز میکنیم و سپاسگزار خداوند بزرگیم که اینجا حداقل که نه حد اکثر چیزا به ما داده. ببین دوستان حرکت دورانی یادتون نره و دور ریختن سنگ های درشت. دوباره همین کار. حرکت دورانی خودش یک عاملی که شما زودتر
به نتیجه قطعی دوستان من برسید عزیزان من. خب دوستان میایم اینجا دوباره سنگای چیز رو رد میکنیم، سنگای بزرگ رو از تابمون رد میکنیم و دوباره یه آبی میدیم. همینجا که هستیم با آب شما تمام این سنگای بزرگ رو بشورید و از تابه تلاشورتون رد کنید، نذارید سنگ درشتی باشه و وقت شما را بیشتر بگیره. خب دوستان عزیز، یک قطعه اینجا هست، قطعه بزرگ که واقعا قابل دیده، یعنی الان زوم کنیم براقیات جنس خودتون دیگه شاهدش هستید. ذرات طلا در این رودخونه که دوست ما، من خیال میکردم چه برقی میزنه. برق زدن این طلا را دوستان ببینید، تلالو این طلا را اینجا ببینید، یعنی دقت که کنید چه برقی میزنه این طلا در وسط این برق زیادی میزنه. و من میخوام این یه تیکه رو اینجا بردارم، من میخوام همین یه تیکه که اینجا آمده بیرون، میبینید دوستان اینهاش، من اینو بر میدارم دوستان عزیز، میشورم. دوستان عزیز ببینید دست تمدن و دست علم. وقتی میگم دازین شوخی نیست، دازین شوخی بردار نیست، باور بکن دهات از اینا تو این، حتی یه ذره دیگه اینجا از دوست عزیز من، الان از دوست فیلم بردارن خواهش میکنم اینجا رو داشته باش، همینی که رو دست من سواره یه قطعه دیگه اینجا تو این شنای این بغل در اینجا برق میزنه، میبینید دقیق همینجا بغل دست من اینو به دوست فیلم بردارم میسپارم و دوستان اینجا رو شاهد باشید. دوباره اینجا برق زدنمون شروع شده، ما یه آب دیگه اینجا میگیریم. اگر یعنی ببینید مگه ما چند دقیقه است دوستان عزیز که اینجا هستیم، اصلا به دقیقه نمیخوره، اصلا به ساعت و چیز نمیخوره، فقط و فقط دقت میخواد دوستان عزیزم. ببین دوستان دوباره اقدام به برداشتن سنگای بزرگ میکنید، سنگای بزرگ رو از تابتون میندازید دور، سنگای بزرگ رو میندازید دور دوستان من. و دوباره ببین دوستان عزیز، من اینجا اومدم که به شما بگم قدرت دازینگ چی هستش دوستان گلم. در این رودخونه خروشان، رودخونه که نمیدونم میلیون ها آب از متر مکعب آب ازش رد میشه و من دوباره خوشحالی سر تا پامو فرا گرفته که دوباره خدمت دوستان اینجا چیزایی باید نشون بدن، چون ذرات دوستان عزیز خواهش میکنم یه ذره دیگه روی این تکه سنگ اینجا داره برق میزن. میبینی من میندازم نور رو میندازم اینجا که تابه مشخص باشه، دوباره میزنیم تا جداشون کنیم دوستان. این یه تیکرم من سعی کنم وردارم دیگه، شق القمر کردم، چسبیده به دوستان اینجا و الان فکر کنم درون دست من هستش. ذرات ریزی هستن، حتی یه ذره اینجا ببینید چه برقی رو انگشت من داره میزنه. اینا رو با پنس ور میدارید، جدا میکنید و درون یک ظرف مناسب میذارید. دوستان من دوباره اینا به جاش برمیگردم که انشالله بتونیم قطعات بزرگتر اینجا شکار کنیم. دوستان عزیزم فقط
خواهشی که ازتون دارم اگه بتونید تابعی چیز کنید، آماده کنید و که این تابتون دو تا کمربند درونش باشه که برای حرکت دورانی بهتر باشه خیلی عالی تره. ما به شدت دنبال این طلاهای ریز هستیم اینجا و یک قطعه که در آوردیم خدمت دوستان عرض کنم، دنبال قطعات دیگه هم هستیم و اینجا باید تو نور قرار بگیریم که ذرات ما بتونیم. دوستان عزیز یک قطعه دیگه، دو قطعه دیگه. ببین دوست من، یک ذره اینهاش، یک ذره هم بین اینجا هستش. دوباره دو تا ذره خودش نمایان کرده، یکی اینجا یکی اینجا. ببین زرد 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 زرد، حتی یک دیگه هم اینجاست. چندین ذره هرچی داریم به انتهای کار نزدیک میشیم میبینیم که خیلی راحت تر داریم قطعات رو در میاریم. دوستان من خدمت شما که عرض کنم، خب دوستان ما دوباره اقدام به شستن میکنیم. دوست عزیز من از دوست فیلمبردارم خواهش میکنم یه ذره اینجا رو بگیره. آره از اینجاست، میبینی چه برقی میزنه در این منطقه بین اینا رو میشه با یک خلال دندونی، با یک پنسی، با یک چیزی جدا کرد. میبینی چه برقی داره این ذره طلا، یعنی چشم آدم رو میزنه وقتی نور بهش میخوره. خب دوستان ما یکم فشار به کمرمون اومد، ما راحت‌تر بشینیم و دوستان شاید شما این تلاشوری به قطعه بزرگم بخورید، اینم فراموش نکنید دوستان منو. این نکته کلیدی هستش. یعنی من همین الان ببین، من یه تیکه دیگه اینجا بین این شنا اینجا پیدا کردم. چه برق اینجا داره میزنه، این وسط تابه اینجا، آن کف تابه است. در تنشینا اینا میان و دوستان عزیز فقط چیزی که گفتم چی میخواد دوست عزیزم؟ دقت میخواد که شما لذت ببرید. لذت یعنی از آورده هاتون لذت. دوست عزیز من از دوست فیلمبردارم خواهش اینجا رو داشته باشه. همین یه ذره که اینجا ببین، این یک ذره دیگه که شاید روی انگشت من انشالله جا بشه و بکشونمش بالا. بله دوست عزیز من چه هیجانی. ببین دوست من روی نوک انگشت منه، چه برقی و چه تلالویی داره. اینم به کف دست دوست فیلمبردارم میسپارم. دو قطعه الان ما اینجا داریم دوستان. یعنی من اصلا سراپا خوشحالم و خیلی هم دوست دارم زندگی دوستان تغییر کنه، اونم تغییر در راستای مثبت. چقدر مگه کار داره دوست من؟ اگه فعال باشی بتونی رودخونه‌های وحشی رو چیز کنی، خیلی راحت با غروب آفتاب داره نزدیک میشه. باید سعی کنیم که قطعه بیشتری اینجا شکار کنیم و تا الان که دو قطعه که راحت قابل لمس بوده برداشتیم دوستان. این قطعه سوم که باید با دستم بردارم و به دوست فیلمبردارم انشالله بدم، متاسفانه نشد، رفت زیر. اینجاست و پیداش میکنم الان در 1 ثانیه. من اینجا باید اینو پیدا کنم.
بله دوست عزیزم پیدا کردم. دوستان ببینید چقدر همین یه جا، همین یه ذره جا، شاید 1 سانت، 2 قطعه کوچک. ببین من با یک چیز خیلی، اگه بتونم یک چیزی وردارم، بله این قطعه که چقدر برق میزنه تو دل نور، این یه قطعه که اینجا داره برق میزنه. دوستان میبینید تراکنش نوری چقدر، یکی اینجا یکی اینجا. ببین دوستان عزیزم اینم بر میدارم که تقدیم یکی دیگه اینجا. ببین 4-5 تا قطعه ریز. من الان سعی میکنم این یکی ها بردارم، سعی میکنم این یکی ها بردارم و تقدیم دوستم کنم اینجا. سلام. ببین ما الان 3 قطعه پیدا کردیم و در کف دست دوست فیلم بردارم قرار دادم. چقدر برق میزنن و نه افتاد، برش میدارم برش میگردن روی جاش. ببین چقدر برق میزنه، چه تلالویی داره. دوستان اینجا رو هم داشته باشید، اینجا ها را دوستان من دیگه شاید نتونم اینا را جدا کنم. ببین چه حجمی. از دوست فیلم بردارن خواهش میکنم اینا را با دقت اینجا ببینه چقدر اینجا ذرات ما داریم تا این محدوده. یعنی در بهترین حالت ما اینا رو به دام انداختیم و خیلی راحت اینا رو ما جدا میکنیم. دوستان میبینید که چه برقی داره در این تابع تلاشو. ببین حتی یکی هم منطقه اینجا هستش، ذرات بسیار کوچک طلا در یک رودخانه وحشی. این پایین دست هم یه تیکه دیگه اینجا هستش دوستان من که خیلی ریزن و اینا رو ما با پنس اینا رو جدا میکنیم. ببین دوست عزیز من اینا رو همه به دست دوست فیلم، اینا رو دوست عزیزم اینجا رو بگید چه نوری اینجا داره. دوست عزیزم این نورا رو کلا برای دوستان بگیر که ببینن حجم در یک تابه. مگه ما چند 2 کیلو شاید 1.5 کیلو خاک ریختیم، چه چیزایی که اینجا وجود داره. دوستان ما این خاکا رو میبریم و این یه ذره هم اینجاست، خیلی دلم میخواد جدا کنم و به دست دوست فیلم بردارم بسپرم. ببین دوستان حوصله فقط داشته باید اینهاش. دوستان عزیز من میخوام ورش دارم اگه شد، اگه انشالله بشه من بله بیرون آوردم. تلالوشو میبینید دوستان عزیزم و در کف دست دوست فیلم بردارم میذارم. ذرات زیادی اینجا هست دوستان عزیز. اینجا را که ما مشاهده میکنیم یعنی 1 ذره آب دیگه و بذارید تا آب حسابی اینجا رد بشه. ببین آبی که اینجا رد شد حتی 1 ذره تیکم اینها. ببین دوست من یه تیکه خودش تنها اینجا توی آبه. این انگور ببین چه برقی میزنه. اینجا رو داشته باش و باز برگشت به درون تابه، از چشمم دور شد. اینجا رو دوستان بذار من این یکی رو در بیارم که اینجا بتونم نشون بدم. دوستان عزیزان رودخانه ها سرماین کلن. اینجا رو هم داشته باشه زیر همین سنگ سفیدی که اینجا هست. ببین چه تلالو نور جالبی داره. ذرات کوچیکی هستن دوستان عزیزان. فقط دقت میخواد که اینا را با حوصله عزیزان من جدا کنیم و میریم که آخرین چیزا کنیم. به دلیل وقت کم چیزمون که وقت کم داریم دیگه ویدیو را اینجا به سرانجام برسونیم. دوستان این حجم خاک مگه چقدره؟ این شاید یه مشت نشه. این مشت شما حتی اگر اینجا هم تو رودخونه هم توان نداشتین اینو وارد یک پلاستیک میکنید، درش رو میبندید، بسته بندی میبرید خونتون که اونجا بتونید با دقت زیاد از این منطقه بهره برداری کنید. منطقه است بسیار باستانی، علیرغم اینکه این ذرات طلا رو ما اینجا داریم شکار میکنیم منطقه باستانی زیادی هستش. حالا میتونید ببین الان دوباره دوربین یه تیکه دیگه زرد اینجا داریم، دقیقا زیر دست منه و اینا نیاز داره که تو خونه قشنگ اینا رو در یه حدی متعادل نگه داره. یه ذره دیگه هم اینجاست. ببین دوست من فراونه، یعنی ذرات براقی است که اونجا دیگه با آهنربا اونجا جداشون خواهید کرد.
دوستان عزیزم یک ذره دیگه اینجا برداشتن روی ناخنم هستش که ببینم. بله ببینید دوستان عزیز چه برقی داره روی خود دست بنده. ببینید روی دست من چه تلعلوی داره. ببین زرد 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 و در خدمت دوستان عزیز. دوستان من خواهش میکنم با دقت باشید. دوستان همین تابه را اینطور که ما رودخونه را توی ویو بگیریم دوستان عزیز، از دوست فیلمبرداران خواهش میکنم این تابه را ببین. این تابه را شما دیگه وقت نداشتید یا هرچی شاید یه مشت بشه، اینا دیگه در یک پلاستیک بسته بندی کنید و ببرید خونه که ذرات اونجا راحت بتونید جدا کنید. تکه های درشت رو عرض کنم خدمتتون، تکه های درشت رو اینجا جدا میکنید و تکه های کوچیک رو میبرید خونه. این رودخونه وحشی که حجم بیشترش آبش هم اون بره. حالا از دوست فیلمبردار اونم خواهش میکنم یه فاصله بگیره از اینجا که ببینیم دیدمون بیشتر باشه که این رودخونه چه سطح آبی داره که حتی نصفش از بغل اون صخره داره رد میشه. اینجا شیب بسیار تندی داره، هرچی میریم پایینتر سرعت آب به شدت داره زیاد میشه. همینطور که دوستم میتونه از اینجا آروم بگیره از کف رودخونه رو بگیره نشونمون بده که چه سرعتی داره. بله و سرعت آبش اینجا زیاده. دوستان همینطور که بریم بالا فقط شما خواهشی دارم در کنارهایی که اینجا مثل اینجا سرعت آب کم هستش حتی همین شنهای اطراف بستر هم میتونید استفاده کنید. تکه های درشت تا اینجا جدا کنید و تکه های که ریزه و توانایی نداره اینجا میرید خونه بسته بندی میکنید، همین شنا رو روشون علامت گذاری میکنید و میرید اونجا که خدمت شما دوستان عزیزم عرض کنم تو خونه اونا را جدا کنید. دوستان در هر صورت رودخانه ثروت زیادی داره و میتونی اونجا یه پرنده شکاری هم بالای سرمون داره رد میشه که یک شاهین هستش و داره اینجا از ماهیای لب رودخونه تغذیه میکنه. دوستان خواهشی که ازتون دارم چنین جاهای حجمای زیاد رو بردارید، تکه‌های درشت رو بردارید و تکه‌های کوچیک هم بسته بندی کنید و ببرید خونه که اونجا بتونید ریز ریز بردارید. دوستان امیدوارم این پارت بسیار ویژه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. فقط خواهش میکنم ریزبین باشید و با دقت کار کنید. دقت کلید موفقیت هست دوستان. خیلی دقت کنید و خیلی هم حرفه‌ای جا به جا بشید تا با کمال آرامش به بیشترین موفقیت برسید. دوستان خواهش میکنم ما تابمون رو میبینید، دستکشامون ها، بیلچمون ها، این مقدار شنی که حداقل یه مشته اینا من بسته بندی میکنم توی پاکت فریزر و میبرم خونه که انشالله اونجا ما بتونیم یک به یک اینا را ارائه بدیم خدمتتون. دوستان مانا و پایدار باشید، در خدمتتون هستم. عزیزم اینجایی که میبینید عمق آب خیلی شدیده. این رودخانه بزرگترین مسابقات قایقرانی نمیدونم خطرناک چی اسمش یادم رفته برگزار در این مناطقی اصلا نرید. عمقش باور بیش از 20 متر، همیشه در حاشیه پیچ و حاشیه. این پیچ میاد اینجا و این رودخانه به این بزرگی دوستان اومدن برای ماهیگیری، ما اومدیم برای شکار طلا. ولی دوستان حالا یا خوشبختانه یا متاسفانه ما ابزارالاتمون اوکی نبود. به چه دلیل؟ به این دلیل که ما اومدیم که بحث آموزشی باشه و گنه استانبولی شما یا تابه تلاشور شما باید چند تا شیار دور برش داشته باشه که برای حرکت دورانی شما به صورت بسیار راحت بتونید طلای زیادی اینجا کشف کنید. دنیای طلا در حاشیه‌های رودخونه ها ریخته است، فقط درایت میخواد و تیزبینی و حوصله و بلد بودن جاهای که کمر رودخونه میشکنه و کمر داره و اونجا رود پیچ بسیار مایل اونجا به بهترین آورده میرسید. دوستان همینطور که می‌بینید رودخونه الان حجم بیشتر آب هم اونور جاری هستش، یعنی اینجا دو قسمت شده. اونجایی که تکنیک بهتون گفتم اون یک قسمت هم هست که وسطش اونجا شما میتونید راحت اقدام به بهره برداری ذرات طلا کنید، یعنی بین دو تا رودخانه که از هم جدا میشن اونجا میان بعد میان پایین‌تر اینجا به هم برخورد میکنن.
اونجا محل مناسبی هستش و پیچ‌ها. دوستان امیدوارم لذت برده باشید و ما به صورت اتفاقی اومدیم برای آموزش. حالا موفقیت بسیار زیادی هستش، ما ادامه دار میاییم اینجا و خواهش می‌کنم شما هم نقاط پرعمق نرید، تنهایی نرید و همیشه در کنارهای رود، در پیچ‌های رود به شکار دانه‌های طلا و ذرات طلا و شاید یک کلوخه طلا دست پیدا کنید. مانا و پایدار باشید عزیزان من.